با عرض سلام و احترام خدمت دوستان و همراهان کلینیک آنلاین. توی این قسمت از مدیکال وایس میریم سراغ بررسی کلاستر A پرسونالیتی دیزوردر. توی قسمت قبلی در رابطه با کلیات پرسونالیتی دیزوردر صحبت کردیم. پرسونالیتی دیزوردر رو تعریف کردیم، در رابطه با پریوالنس، کورس و درمان اختلالات شخصیت صحبت کردیم و یک سوال رو مطرح کردیم. سوال بر این اساس بود که گفتیم چه تفاوت‌هایی بین مود دیزوردر و پرسونالیتی دیزوردر وجود داره. 3 تفاوت هست. مورد اول، اختلالات شخصیت همونجوری که گفتیم از اسمش پیداست، از سنین کم علائم توی بیمار ظاهر شده. این در حالیه که توی مود دیزوردر علائم اپیزودی هست، سیمتوم ها به صورت اپیزودی هست. یک تایمی بیمار علائم داره و یک تایم علائم نداره. این باعث میشه که توی پرسونالیتی دیزوردر علائم اختلال، علائم بیماری جز خصایص بیمار حساب بشه. یعنی بیماری که به عنوان مثال نارسیستیک هست، اون خودشیفته بودن بیمار جز خصایص بیمار حساب میشه، در حالی که بیماری که به عنوان مثال بایپولار هست توی فاز مانیاش گراندیوز میشه، اون گراندیوز بودنش جز خصایص بیمار حساب نمیشه. همه میفهمن که توی این دوره بیمار علائم پیدا کرده. این میشه مورد اول. مورد دوم، توی اختلالات شخصیت ما اگودیستونیک نداره، بیمارمون اگودیستونیک نیست. یعنی چی؟ یعنی بیمار از کارهایی که کرده و میکنه پشیمون نیستش. به عنوان مثال بیمار آنتی سوشیالی که یک کاری کرده، بعد از اتمام اون کار اگه ازش بپرسی هیچ احساس پشیمونی و نارضایتی از اینکه اون کار رو کرده نداره. در حالی که اگه مثلا به عنوان مثال یک بیمار MDD یک کاری کرده باشه که حالا جزء قوانین و عرف جامعه نباشه، بعد از اون احساس پشیمونی میکنه. و مورد سوم و مورد آخر این هستش که اختلالات شخصیت آلوپلاستیک هستند. یعنی بیمار فکر میکنه که خودش بهترین، خودش کار درست رو داره میکنه و بقیه باید تغییر کنن و این بقیه هستند که مشکل دارن. این میشه از تفاوت‌هایی که بین مود دیزوردر و پرسونالیتی دیزوردر داریم. خب حالا بریم سراغ بررسی کلاستر A. مورد اول کلاستر A مون پارانوید پرسونالیتی دیزوردر هست که بیمار پارانویدمون یک بیمار بدبین هست که یک شکاکیت فراگیر و نافذ داره. این میشه مشخصه پارانوید پرسونالیتی دیزوردر که نکته‌ای که داریم این هستش که بیماری که پارانوید هست ریسک ابتلا به ماژور دپرسیو دیزوردر توش بالا هست. مورد دوم توی کلاستر A اسکیزوید پرسونالیتی دیزوردر هست که بیمارمون 2 مشخصه داره: گوشه‌گیر بودن و محدود بودن طیف احساسات بیمار. بیمار با در جمع بودن رابطه خوبی نداره و از لحاظ ایموشنال بیمارمون رستریکتیو هست. و مورد سوم و مورد آخر کلاستر A مون اسکیزوتایپال پرسونالیتی دیزوردر هست که اسکیزوتایپال ویژگی مهم و بارزی که دارن این هستش که بیمار عجیب و غریب هست از 3 نظر: فکر، حرف زدن و ظاهر. و همچنین این تفاوتی هستش که با اسکیزوید داره و یک شباهت با اسکیزوید داره، این که بیمار با در جمع بودن رابطه خوبی نداره، بیمارمون گوشه‌گیره. این شباهتی هستش که با اسکیزوید داره و تفاوتش هم اینه که گفتیم بیمار ظاهر، فکر و حرف زدن عجیب و غریب داره. بیمار آد هست از لحاظ تینکینگ، از لحاظ اسپیچ و از لحاظ افکتمون. و نکته‌ای که در رابطه با اسکیزوتایپال داریم این هستش که بیماری که اسکیزوتایپال هست ریسک ابتلا به اسکیزوفرنی توش افزایش پیدا میکنه. و یه نکته دیگه این که توی DSM-5 اومده اسکیزوتایپال را هم جزء پرسونالیتی دیزوردر قرار داده و هم جزء سایکوتیک دیزوردرها، که این نشون میده که اسکیزوتایپال پرسونالیتی دیزوردر چقدر بیمار رو توی ریسک ابتلا به اسکیزوفرنی قرار میده. امیدوارم که از این وایس هم استفاده کرده باشید. در رابطه با پرسونالیتی دیزوردرهای کلاستر A صحبت کردیم و توی قسمت‌های بعدی میریم سراغ بررسی پرسونالیتی دیزوردرهای کلاستر B و کلاستر C. ممنون که ما همراه بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک کنید. سوال، نظر، انتقاد، پیشنهادی هم اگه داشتید حتما کامنت بذارید. کانال یوتیوبمون هم میتونید سابسکرایب کنید. حالا اگه از تلگرام دارید ما رو دنبال میکنید لطفاً فایل ها رو واسه دوستانتون هم بفرستید که هم دوستانتون از مطالب استفاده کنن و هم ما رو خوشحال کنید که با دوستانتون معرفی میکنید. بازم ممنون که ما همراه بودید. خدا نگهدار.